آیا تاکنون خواستید از غذاهای ترد و سرخ شده مورد علاقه خود بدون روغن نسالیم لذت ببرید؟ غذاهای سرخ کردنی در سراسر جهان بسیار پرطرفدارند. حتما می‌دانید غذاهای سرخ کردنی خوشمزه دشمن سلامتی اند و مصرف مکرر آنها به مزاق جان خوش نمی‌آید. تولید کنندگان لوازم خانگی از این مسئله غافل نبوده و ابداع جالبی را روانه بازار کرده‌اند. ایرفرایر نوآوری جالبی توسط شرکت فیلیپس است که می‌تواند هوس غذاهای سرخ کردنی را با ضرر کمتر برای سلامتی فرو بنشاند. ایرفرایر که در ایران با نام سرخکن بدون روغن نیز شناخته می شود، یک دستگاه کوچک و رومیزی است که از هوای داغ برای پختن غذا استفاده می کند. غذا در این دست سرخکن‌ها مثل سرخکن‌های معمولی در روغن فراوان سرخ نمی شوند، اما شکل نتیجه کار تقریبا مانند هم از کار در می آید. سرخکن‌های معمولی و سرخکن بدون روغن هر دو رطوبت سطح مواد غذایی را می‌کشند و سبب ایجاد واکنش میلارد می‌شوند. سطح خارجی مواد غذایی بر اثر تجزیه پروتئین و کربوهیدرات‌ها ترد و کریسپی می‌شوند، در حالی که بافت داخلی همچنان نرم باقی می‌ماند. ایرفرایرها می‌توانند انواع غذاها از جمله سیب زمینی سرخ کرده، بال مرغ و حتی سبزیجات را بپزند. این سرخکن‌ها با گردش هوای گرم در اطراف غذا کار می‌کنند. غذا از همه طرف پخته می‌شود و در نتیجه ظاهری ترد و داخلی لطیف ایجاد می‌شود. ایرفرایرها معمولاً دارای محدوده دمایی 175 تا 400 درجه فارنهایت هستند. کار با این وسیله پیچیدگی خاصی ندارد، فقط باید میزان دما و مدت زمان پخت را به دستگاه بدهید. در سرخکن بدون روغن احتمال سوختگی بر اثر پاشیدن روغن کمتر است. بدنه دستگاه هم حین استفاده خنک میماند. این در حالی است که سرخکن‌های معمولی روغن زیادی به اطراف میپاشند. نکات منفی ایرفرایرها: طعم غذا در مقایسه با روغن سرخ شده چندان خوب نیست. طعم غذای داغ ممکن است خوب باشد، اما پس از سرد شدن طعم آن چندان عالی نیست. برای سلامتی باید چیزی را فدا کنید. اگر مراقب نباشید غذا به سرعت میسوزد یا خشک میشود. دستگاه کوچک به معنای پخت و پز کم حجم است و برای خانواده‌های پرجمعیت مناسب نیست. مواد بالقوه سرطانزا در غذای ایرفرایر تجمع می‌یابد. به دلیل داشتن فن، جریان هوا با سرعت بالا سر و صدای مزاحم دارد. شما باید غذا را در یک فاصله زمانی منظم هم بزنید. هر قسمت از ایرفرایر قابل شستشو در ماشین ظرفشویی نیست. برخی از قطعات را باید با دست بشویید. در مقایسه با سرخکن معمولی زمان پخت بیشتر است. بدون کمی روغن غذا به هم میچسبد. همه ابزار مورد نیاز همراه با سرخکن نیست و باید جداگانه آنها را تهیه کنید. قبل از اینکه بتوانید از ایرفرایر تازه خریداری شده خود کاملا استفاده کنید، کمی نیاز به یادگیری دارد. کاملا برقی است و در جایی که قطعی برق ممکن است انتخاب مناسبی برای پخت و پز نیست. ایرفرایر به وسیله ضروری آشپزخانه برای افرادی که به سلامتی اهمیت می‌دهند و به دنبال لذت بردن از غذاهای خوشمزه و ترد بدون احساس گناه مرتبط با سرخ کردن عمیق هستند تبدیل شده است. تطبیق پذیری، قابلیت صرفه‌جویی در هزینه و توانایی آنها در تولید نسخه‌های سالم‌تر از غذاهای محبوب آنها را به افزودنی ارزشمند برای هر آشپزخانه‌ای تبدیل می‌کند. با درک ویژگی‌ها و روش‌های استفاده از آن می‌توانید از ایرفرایر حداکثر استفاده را برده و لذت یک غذای خوشمزه را به نحو سالم‌تری تجربه کنید.